جنگ سوم انگلیس و افغان در ماه می 1919 میلادی بین هند بریتانیا و افغانستان آغاز شد. اگرچه صلح به سرعت مورد توافق قرار گرفت، اما خشونت به زودی به قبایل شورشگر در مرز شمال غربی سرایت کرد و به طور جدی کنترل بریتانیا بر آن منطقه را به چالش کشید. در فوریه 1919 امان الله خان امیر جدید افغانستان اعلام گردید. او فوراً معاهده گندمک را که کنترل سیاست خارجی افغانستان را در پایان جنگ دوم افغانستان به بریتانیا داده بود رد کرد. امیر طی چند هفته پس از جانشینی خود استقلال کامل افغانستان و یک جهاد یا جنگ مقدس را اعلام نمود. با تشویق به شورش در مرزهای همسایه شمال غربی هند، او امیدوار بود که پیشاور و ولایات قدیمی افغانستان در غرب رود سند را که سالها قبل توسط سیک‌ها تصرف شده بود را پس بگیرد. بلافاصله پس از جنگ جهانی اول، امان الله خان معتقد بود که سربازان بریتانیایی و هندی برای مقاومت بسیار خسته هستند. او همچنین امیدوار بود که از ناآرامی‌های ملی‌گرایانه جاری در هند که خود برای تشویق آن تلاش کرده بود استفاده کند. در 3 می 1919 یگانها و سربازان افغان وارد هند بریتانیا شدند. بریتانیایی‌ها که از اتحاد امان الله با رژیم جدید بولشویک در روسیه، رقیب سنتی بریتانیا در منطقه، عصبانی و از حمایت او از ناسیونالیست خشمگین بودند، نیروهای خود را بسیج کردند. درگیری‌های پراکنده در مناطق قبیله‌ای چیترال در شمال هند بریتانیا رخ داد، اما با موفقیت مهار گردید. با این حال نبرد در گذرگاه‌های کوهستانی اصلی بین هند بریتانیا و افغانستان متمرکز شد. اگرچه کمبود نیرو، توپخانه و مسلسل وجود داشت، لشکر پیشاور بریتانیا به سرعت یک نیروی بزرگ افغان را شکست داد و سپس به لندی کوتل در انتهای غربی گذرگاه خیبر حمله کرد. آنها افغانها را وادار به عقب راندن از مرز به سمت جلال آباد کردند و منطقه دکه را در 13 می 1919 اشغال نمودند. در دکه اردوگاه بریتانیا از نظر دفاعی ضعیف بود و به زودی مورد حمله توپخانه افغان قرار گرفت. پس از آن افغانها یک حمله پیاده را آغاز کرده اما شکست خوردند. روز بعد انگلیسی‌ها یک ضد حمله انجام دادند تا اینکه در 17 می منطقه به حد کافی ایمن گردید. در 27 می 1919 انگلیسی‌ها با موفقیت به قلعه سپین بولدک افغانستان در جنوب بلوچستان یورش بردند. این قلعه از جاده استراتژیک حیاتی قندهار به کویت محافظت می‌کرد و تسخیر آن احتمال تهاجم افغان‌ها از آن مسیر را کاهش داد. بیش از 200 نفر از پادگان 500 نفری افغان‌ها که بسیاری از آنها فقط به تفنگ‌های مارتینی هنری مسلح بودند، در این عملیات کشته شدند و انگلیسی‌ها 18 کشته و 40 زخمی داشتند. بزرگترین حمله افغان‌ها در منطقه دره توچی کرم رخ داد. وضعیت آنجا زمانی بحرانی شد که شبه نظامیان در وزیرستان که توسط دولت افغانستان تحریک شده بودند، علیه کارفرمایان انگلیسی خود شورش کردند. سرگرد گای همیلتون راسل، فرمانده شبه نظامیان وزیرستان جنوبی، بین 26 تا 30 می 1919 با 300 مرد وفادار از وانا به جوب عقب نشینی کرد. در طول عقب نشینی 40 مرد کشته و زخمی شدند و از 8 افسر انگلیسی 5 نفر کشته و 2 نفر از جمله راسل زخمی گردیدند. در همین حال قلعه تال که از گذرگاه کرم محافظت می‌کرد، به زودی توسط نیروهای بزرگ افغان به فرماندهی نادرخان محاصره شد. این پادگان متشکل از 4 گردان سیک‌ها، گورکاها و یک اسکادران سوار نظام به مدت 1 هفته مقاومت کرد تا اینکه توسط یک ستون از پیشاور به فرماندهی سرتیپ رجینالد دایر رهایی یافت. نیروی هوایی بریتانیا در طول جنگ نقش اساسی داشت. 5 اسکادران نیروی هوایی سلطنتی در حملات و بمباران قبایل شورشی مرزی و اهدافی در خود افغانستان از جمله کابل و جلال آباد مورد استفاده قرار گرفتند. حملات به شهرهای افغانستان هرچند در مقیاس کوچک به کشیدن شاه امان الله خان به میز مذاکره کمک کرد. امان الله خان در 3 ژوئن 1919 در حالی که نقشه‌های بلند پروازانه‌اش برای باز پسگیری پیشاور و بیرون راندن انگلیسی‌ها از هند شکست خورده بود، دستور آتش بس داد. معاهده راولپندی در 8 آگوست 1919 که جنگ را به پایان رساند، استقلال کامل افغانستان را به رسمیت شناخت و در نهایت به افغان‌ها این حق را داد که امور خارجی خود را اداره کنند. خط دیورند که از دیرباز یک موضوع مناقشه برانگیز بین دو کشور بود، به عنوان مرز سیاسی در جنوب شرقی افغانستان مجدداً تایید شد.
افغان‌ها همچنین موافقت کردند که از درگیری با قبایل طرف بریتانیایی خودداری کنند. تلفات نبرد بریتانیا و هند در این درگیری حدود 250 کشته و 650 زخمی بود. همچنین نزدیک به 1000 مرگ ناشی از بیماری وجود داشت. نه امیران افغانستان و نه دولت‌های بریتانیا هرگز نتوانستند قبایل به شدت مستقل در مناطق مرزی کوهستانی بین افغانستان و هند را کنترل کنند. بین سالهای 1880 و 1919 بریتانیا ده‌ها عملیات را برای مجازات قبایلی که به روستاها حمله می‌کردند انجام دادند، اما همچنان چرخه خشونت ادامه داشت. بلافاصله پس از جنگ سوم افغانستان قبایل وزیر و محسود به کاروانها و پست‌های بریتانیا حمله نمودند. این جنگجویان همیشه به دنبال فرصت‌هایی برای غارت بودند و همچنین از شایعات دروغین مبنی بر واگذاری وزیرستان به افغانستان در مذاکرات پس از جنگ خشمگین شدند. افراد قبیله از تسلیحات افغانی سود زیادی می‌بردند. آنها از اسلحه و مهمات باقی مانده پس از آتش‌بس استفاده کرده و تعدادشان توسط بسیاری از فراریان شبه نظامی افزایش یافت. افراد این قبیله ها کاملا با سرزمین کوهستانی خود سازگار شده بودند. تنها مجربترین و آموزش دیده ترین واحدهای انگلیسی و هندی می توانستند با وزیری ها و محسودها در نبردهای مرزی برابری کنند. اگرچه نبردهای سنگین زیادی روی زمین در گرفت، اما بمباران روستاهای وزیر و محسود توسط بریتانیا بود که درگیری را در سال 1920 به پایان رساند. از مناطق مرزی بیش از 1300 مرد در عملیات کشته یا بر اثر جراحات و بیماری جان خود را از دست دادند.